بسم الله الرحمن الرحیم. سلام دوستان، بازم خوش آمدین به یکی از لکچرهای دیگه از CCNA راوتینگ سویچینگ و این هم یک لکچر بسیار زیاد جالب و در این زمان مهم است. این لکچر پسورد ریکاوری است که ما راوتر و سویچ پسوردش رقم ریکاور بکنیم. یعنی به این معنی که اگر کدام کسی یک راوتر میاره یا سویچ میاره، مثلا در دفتر هستین از یک سایت دیگر به شما میاره راوتر، یا از کدام یا استاک راوتر به شما میاره یا سویچ به شما میاره، چون جز شدگی است و کنفیگریشن دیگه هم داره و در این زمان پسورد داره. یا یکی به طور مثال قبلا یک آیتی بود دی کمپانی و آیتی رفت و پسورد هم نداده، میشه انتقار بوده باشه و بالاخره پسورد راوتر هم نمیفهمیم و پسورد سویچ هم و این رو باید از بین ببریم. خب در قدم اول میریم و شما پسورد ریکاوری راوتر رو میخوانیم که راوتر چه رقم پسوردش ریکاور کنیم. بسیار آسان است، ضرورت به کدام تولز نداره، ضرورت به کدام CD نداره، ضرورت به کدام فلش نداره. راحت ما میتونیم پسورد راوتر از بین ببریم. ولی یگانه چیزی که ضرورت داریم ما شما باید از با پورت کانسولش دسترسی داشته باشیم، یعنی کیبل کانسول رو باید وصل کنیم و او را در کامپیوتر خود اکسس کنیم و بتونیم او را از بین ببریم. خب طریقش ما چی کردیم؟ در این قسمت ما یک دانه راوتر اینجا به ما به طور مثال آورده، گفته اینجا یک راوتر است AITC HQ سویچ است و این پسوردش باید ریست شود. خب ما دفعه چک میکنیم که پسورد داره نداره. بله یوزر نیم هم داره، پسورد هم داره، حتی پاورش که آف میکنین آن میکنین چون اگه یادتان باشه این دیگه سیو شده، رایت شده کنفیگریشن از این با ریستارت کردن دیگه از بین نمیره. پسورد از پیشتن بار بار میخواه، باید پسورد یا یوزر رو بتین. وی راوتر گفته یوزر هم داره، پسورد هم داره، انیبل سیکریت هم داره و دیگه کنفیگریشن هم داره، دیسکریپشن، هاست نیم و در این زمان بنر هم داره. یعنی بنر هم متوجه باشین اینجا قسمت این بنر آمد only authorized users. دیگه آل طریقی از بین بردن هم میریم. به خاطر از بین بردن بسیار آسان است. به قسمت بینیم در سلاید شما یک کار میکنین، راوتر ریلود میکنین، یعنی راوتر ریستارت میکنین، پاورش آف میکنین، پس آن میکنین و در این زمان باز شما کنترل همراه بریک یا پاس بریک ایرا پرس میکنین، اتومات میرین شما در رومان بود. ولی FN بر چی دادیم؟ مگر لپتاپ باشه بعد خود باز این پاس بریک با FN که وقتی که پرس کنین باز کار میکنه. ولی اگر به توجه باشین کیبورد دسکتاپ است، این قسمت نوشته است پاس بریک، شما کنترل همراه پاس بریک میگیرین. اگر لپتاپ باشه باز اینجا کنترل FN همراه پاس بریک میگیرین در لپتاپ ها. و هم فرق میکنه که پاس بریک بدون FN کار میته یا اینکه FN باید بگیریم فانکشن کی رو بگیریم. خب بعد از باز میریم config 0x2142 نوشته میکنیم. این دیفالت کودش است، دیفالت کانفیگریشن رجیستر کد است که از طرف من نیست، خود دیوایس رو می داشته باشه. این به خاطر پسورد ریکاوریش است که ما داخل بتانیم شدیم. برای فعلا البته تنها به پسورد ریکاوری نیست، برای فعلا ما همه قدر میتونیم که توسط این ما لاگین شیم داخل راوتر. مثل که ما شما در کامپیوتر یا در ویندوز ما در سیو مود میریم به خاطر ریکاوری، به شکل ما دیگه میریم. بعد از بوت نوشته میکنیم، ریستارت میشه و میریم باز طرف کنفیگریشن دیگه. اول میریم میخوایم در رومان مود بریم، کال ما شما یک مود دیگه رو میریم میخوانیم. ما شما چند مود خوانده بودیم؟ یوزر مود میخوایم حساب بکنیم. یوزر مود بود، پریویلیج مود بود، گلوبال کانفیگریشن مود بود، دیگه لاین مود بود که در کانسول خواندیمش، دیگه انترفیس مود بود که در دیسکریپشن اگه یادتون باشه انترفیس مود خواندیم. دیگه ستاپ مود، ستاپ مود است که نو کامپیوتر راوتر روشن میکنی، اگر هیچ چیز داخل کانفیگریشن در مجموعه نباشه بازو در ستاپ مود میره. و حالا میریم طرف رومان مود. رومان مود هم میخواد، رومان مود به خاطر کنفیگریشن است یا روم مانیتور مود که نف مود شد. ما میریم عملا کار میکنیم، خواهیم میریم در راوتر، قسمت راوتر رو باز میکنم، فکر کنم توسط کانسول لاگین شدیم. حالا یوزر پسورد میخواه، ما میریم چی میکنم؟ مشیر پاور آف میکنم، پاورش آف میکنم، پس آن میکنم. در جریان ببینیم در جریان ازی که راوتر لود میکنه شما کنترل همراه پاس بریک میگیرین، اتومات ببینید در رومان مود رفتیم. فقط در کنترل رو پرس کردم اتومات در رومان مود رفتیم. بعد از اینکه در این مود رفتین شما
نوشته میکنین اینجا config نیست config 0x2142. راستش اجازه شما را میده که شما بتونید داخل راوتر شوید و بالاخره پسورد را ریست بکنین یا که پس دوباره دیگه پسورد بدین. انتر میکنین. بعضی که انتر کردین اینجا فقط بوت نوشته میکنین. بوت بیمونه که پس دوباره راوتر بوت کنه بره در چیز داخل خود راوتر از رومان مود آپریتینگ سیستمش رو بوت میکنه و دیگه حالت ببینید چقدر جالب است و بسیار مهم و بسیار خطرناک است. مهم به این معنی که سعی کنین ما شما فعلا در کدام مود هستیم؟ در ست اپ مود هستیم. ست اپ مود به این معنی که یعنی ما اتفاق معنا میده که راوتر ما نو خریدیم یا اینکه در مجموع راوتر بوده هیچ کانفیگریشن نداشته، در ست اپ مود آمدیم. این ست اپ مود میگم که هیچ کانفیگریشن نداره. اگر خواسته باشه بیسیک کانفیگریشن میتونی از طریق ویزارد بکنی. میگم نو سه وقتی که نو میگین یادتان باشه پیشتر چی گفته بود؟ گفته بود اینی راوتر ریکاور کو افغان آی تی کمیونیتی اچ کیو سویچر. و اینجا ببینید که نامش چی است؟ نامش راوتر است. به این معنی که او کانفیگریشن های قبلی که داخل از بود مثلا بنر بود، دیسکریپشن بود، هیچ چیز داخل از این نیست. یعنی به خاطر از این بفهمید که شو کو میگم اینترفیس گیگای 0 به طور مثال پایین هاردویر چی نیست دیگه دیسکریپشن نیست یا به طور مثال هاست نیمش هم از بین رفته و اگر انتر کنیم اینجا قبلا اگه متوجه باشین یه بنر هم بود بنر هم رفته. حالا راه حلش چیست؟ اگر یادتان باشه ما شما دو فایل داشتیم. یک فایل که یک رنینگ کانفیگریشن داشتیم و یکم استارتاپ کانفیگریشن. حالا متوجه باشین ما باید از در مجموع فایل های ما است ولی او در مجموع رفته در کانفیگریشن مود. ببخشید در استارتاپ است. فایل در سیو شدگی است. شو میتونیم از طریق فلش هم امو فایل های خود میتونیم پیدا بکنیم و میتونیم در انویرام هم میتونیم چک کنیم. خب ما میخوایم طریقه فقط فعلا ما لاگین شدیم. حالا میریم چی میکنیم؟ ما شما مستقیم میریم کپی میکنیم تمام فایل هایی که در استارتاپ است میریمش در رنینگ که ما فایل بخشیم کانفیگریشن ها تمام فایل کانفیگریشن که در استارتاپ است میریمش پس در رنینگ. یعنی به این معنی که در هارد دیسک است میریمش در رم که ما بتونیم دیده و بالاخره او پسورد از بین بریم. چرا؟ حالا که ما شو رنینگ نوشته کنم متوجه باشین هیچ یوزر پسورد هیچ چیز نشان نمیده. هیچ چیز نیست میگه نداره. با وجودی که داره کانفیگریشن های زیاد داشت. خیلی چی میکنم؟ میگم کپی کو از استارتاپ فایل های شکل شبیه در کجا در رنینگ بیاد. همین که انتر کنم سه کل کانفیگریشن میاد. تبریکتون مبارک باشه. این نامش پس تبدیل شد. پیشتر اگه متوجه شده باشین نه شو رنینگ یوزر رو گپا نداشتین. ببین انیبل چی داره؟ انیبل سیکرت است و دیگه اگر ما شما پایین ببینید یوزر نیم پسورد داره. یوزر نیمش اسکو پسورد شما 1 2 3 بوده و دیگه لاین کنسول هم حتما چون لاگین لوکال نوشته کردیم به این خاطر چیز شده از پیش یوزر پسورد میخواه و همچنان اگه متوجه شدیم بنر بوده کل چیزا هست. اینا چی میکنین بعد از دلتانی یوزرها را امرای پسورد از بین میبرین یعنی که پس دوباره دیگه پسورد یوزر میتین مربوط خاطر میشه. ما میخوایم از بین ببریمش. متوجه باشین بخیر دیگه یوزر پسورد نخواهد چون گفتم این رقم ماره. ما چی میکنم؟ میگم نو یوزر نیم. اگه متوجه شده باشین یوزر نیمش چی بود؟ نو یوزر نیم سیسکود نیم از بین رفت و نو انیبل سیکرت و لاین کنسول باید بریم دوباره یادتان باید باشه دیگه چی نشته میگه نو لاگین لوکال که با یوزر پسورد میخواین بعد جنجال میمونین. با بنرش باشه مشکل ندارم راه هاست نیمش و دیسکریپشنش در دیسکریپشن رو سی چک میکنین. شو میگم شو کو آی پی اینترفیس بریف نه باشه اینو شو کو اینترفیس گیگای 0 شاید داده باشیم. ببینید یا هم دیسکریپشنش این آمده پس دوباره connected to Texas router. خب حالا در قسمت خلاص شدیم. بعد از متوجه باشین در اینجا یک باری که یک داره این رو میخواییم بفهمین که اگر این کار نکردین کنفیگریشن هایتان پس دوباره سیو نمیشه. بعد از اینکه یوزر را یا در مجموع کنفیگریشن رو ریست کردین پسورد یوزر شما پس دوباره باید برین اونمو کانفیگریشن رجیستر با 0x2102 باید تبدیل کنین.
اگر به این تبدیل نکنین فکر کنید من تبدیل نکردم این رایت گفتم مثلا که باریکی رو متوجه بشین به این خاطر من کار میکنم نقطه تکنیکی را مثلا من رایت گفتم یعنی سیف کد دیگه می کنفیگریشن مرا که پسورد مسورد نخواهی خلاص شد دیگه. اگر ما چه کام کنم اینا شو کنم میگم رنینگ اینجا متوجه باشین دیگه بعد چیز نشان نده نه یوزر نیم نیست پسورد نیست و در کنسول هم اینجا سعی کنین کنسول آنلاین کنسول صفرم نه لاگین لوکال است نه لاگین است یعنی که پسورد نخواهد. خب دل جمع و شما رو رایت کردین میتونید به شکل نوشته کنین کپی کنم میگم من رنینگ کانفیگر پارت استارتاپ سیف شده. خب برو بخیر دیگه راوتر دادم به کمپانی گفتم ریست شد دل جمع برین دیگه رو استفاده کنین. آیا ببینید مشکله ببین بعد از هر قدر کانفیگریشن که شما بکنین در راوتر سیو هم بکنین پس دوباره در ست اپ مود میاد. دلیل چیه؟ دلیلش اون کد یا کماند یا کد کانفیگریشن رجیستر بود که 0142 ما تبدیل کردیم و بعد پس دوباره به 0142 باید تبدیل شود. خب چرا رقم بفهمیم این پس نو گفتیم ببینید تمام کانفیگریشن ها نیست اینجا باز اون پروسه رو باید تایید کنیم کپی کنم میگم ممو چیزا استارتاپ پارتی در رنینگ پس دوباره کانفیگریشن های ما به همین آمد و شو رنینگ. خب پسورد و چیزا رو خاص بین بردیم گپو خلاص شد ولی پس دوباره ست اپ مود بار میاد به خاطر دیدن مو کد شو ورژن که نوشته کنین شو ورژن در راوتر پایین بین داخل بینم کد براتون نشون میده. این کانفیگریشن رجیستر چند است 012142 اینی باید 012102 باید تبدیل شود. این قسمت هم نوشته کردیم براتون 012102 باید تبدیل شود تا دوباره کانفیگریشن ما را قبول کنه. خیلی در کجا یادتان باشی باز در پریویلیج مود نمیشه این باید بریم در گلوبال کانفیگریشن مود نوشته میکنیم کانفیگر رجیستر 012102 این رو وقتی که شما اگزیت کردین این میتونیم رایت آن بکنین یعنی رو سیف شد. اگه باز چک میکنین میخوایم ببینید سه یک چیز جالب براتون نشان میدم این چی نوشته میشه میگه فعلا که از کانفیگریشن رجیستر که 012142 است میگم will be 012102 add next reload بعد که ریستارت کنین باز تبدیل میشه. یعنی بعد از این ریستارت میکنم مشکل نداره یادتان باشه بعد از دیگه داخل راوتر من اجازه بده پسوردم نخواهی و در ست اپ مودم باید نرم اجازه بده کدام مشکل ایجاد نکنه بر من. و یک خوبی که پس ریکوری راوتر داره ببینید پس ببینید متوجه باشین که نه چی آمد بنر آمد هاستنیم آمد طبعا باید از دیسکریپشن آمده و شو انترفیس گیگ 0 این هم دیسکریپشن ما شما کل کانفیگریشن هم آمد و پسورد یوزر ما از بین رفت چون از بین بردیم دیگه مشکل نرمال از راوتر میتونی که استفاده کنیش. چیزی میخواستم بگم خب این طریقه پسورد ریکوری راوتر بود امید است که انشالله فهمیده باشین. به امروز من قدر بس است انشالله باز پیش میریم پسورد ریکوری سویچ انشالله بعدا میخوانیم و چیزی که بسیار جالب است میخوایم براتون بگیم که این پرکتیس دیگه میتونید در پاکت ریسر کنین. من انشالله پاکت ریسر هم سافت ویرش شیر میکنم با شما تمامش فعلا اپلود کردیم امروز انشالله لینکایش با شما رو میکنم. تشکر دوستا روز خوش اوقات خوش دعایتان یادتان نرم. الله نگهدار.